سلام، مخلصم عادی هستم در خدمتتون با یه ویدیوی دیگه برگشتیم. ممنون میشم اگه دوست دارین لایک کنین، دیسلایک کنین، در تا که میلتون. اگه میخواین ویدیوهای آینده رو ببینین حتما سابسکرایب کنین. خب میرسیم به گوشی که من خیلی وقت بود واقعا دلم می‌خواست اینو بگیرم. از دوش خیلی دلم می‌خواست این گوشی رو بگیرم و شرایطی فراهم شد که تونستم 3 شو بگیرم و یه داستانی هم سر خریدش داشتم که اینو تو ویدیوهای بعد میگم. پس حتما کانال رو سابسکرایب کنین که اون ویدیو هم دست ندین. بریم سریعتر با هم آنباکسینگ خفن ترین گوشی سامسونگ ببینیم. من که خودم خیلی هیجان زدم. خب بریم استارت بزنیم باز کردن گلکسی Z Fold 3. همینطور که میبینین من خیلی با احتیاط دارم سعی میکنم پلاستیکشم درست جدا کنم. و بله همینطور که میبینین اولین چیزی که میبینیم گوشیه. چیزی هم مثل لوازم جانبی پشته در واقع جعبه بالاش نیست. و اینجا به نظرم خیلی بد عمل کرده سامسونگ، یعنی چسبایی که استفاده کرده متاسفانه به همین سرعت میبینید که خیلی راحت باز شده و من گوشی که برداشتم کف در واقع کارتون شما دارین میبینید اصلا به نظرم چیز خوبی نبود، مخصوصا برای همچین گوشی خیلی واقعا تامزدان داره و اصلا چیز خوبی براش نیست. ولی همونطور که میبینید خود گوشی خیلی به نظر من زیباست، مخصوصا اون مشکیه در واقع ماتش. همونطور که میبینید پین باز کردن سیم کارت و کابل USB تایپ C به تایپ C. همونطور که میبینید نه آداپتور نه هدفون در واقع دیگه تو موبایل وجود نداره و اگر اشتباه نکنم به خاطر قوانین اروپاست و کلا این جا افتاده که باید همه این شکلی بشن. حالا نمیدونم اگر اشتباه میکنم یا نه. بازش که میکنین این جای سیم کارت رو بهتون نشون داده و اون جایی هم که مشکیان به خاطر اینکه مانیتور چسب نیست، به خاطر همین تیکه اولش و تیکه آخرش که اون بالاش وصله بیشتر طول میکشه و در واقع سفت‌تر برای باز کردنش. روشنش که میکنید کل گوشی رو نمی‌بینید، فقط مثل سامسونگ گلکسی و همینطور که میبینید دوتا مانیتور با هم روشن میشن. خیلی واقعا جذابه. بریم که برای اولین بار فولدش کنیم ببینیم به چه شکله. مانیتورش خیلی سفت‌تر از اون چیزیه که من فکر می‌کردم، مخصوصا اون وسطش که تا میشه مثلا من فکر می‌کردم شاید یکم شل باشه و اینا، ولی کاملا سفته و حس خوبی بهتون میده. حس چیزی که قراره به راحتی خراب شه رو اصلا نمیده. بسته بود بازش که میکنیم میبینیم که همون صفحه بزرگتر شده. من فوکس کردم چون دوربینم اتوفوکس نداره، روی انگلیسی میذارم و بعد در واقع میگه که این در واقع تیکار بزن که من اون گزینه‌هایی که مال مثلا دیاگنوستیکه که مثلا شما اطلاعاتتون رو بفرستین که ما بهتر کار کنیم اینا رو برمیدارم، چون اون آپشناله و نیاز نیست که حتما اون تیکا رو بزنین، شما میتونین بردارین. سعی میکنم همه چیزاشو اسکیپ کنم. یا مثلا اینجا هم باز واسه گوگل رو هم برمیدارم، قبلی مال سامسونگ بود اینجا واسه گوگله. وای فای و در واقع رمز و اینا رو همه رو اسکیپ میزنیم فعلا که سریعتر به در واقع خود گوشی برسیم. همونطور که میبینید لودینگش خیلی سریع اتفاق میفته. حالا فکر کنم دلیلش اینه که به اینترنت وصل نیست. اینجا چیزاییه که راجع به همین صفحه‌ای که الان باز کردیم در واقع نوشته شده که مثلا کلیدی چیزی اون وسط نذارین، چیزای آهنی نزدیک نکنین بهش به خاطر اینکه آهنربا داره، یا مثلا اینکه این IPX8 یعنی 8 واسه 8 آخرش در واقع واسه آبه و Xش یعنی اینکه گرد و غبار رو در واقع ساپورت نمیکنه و اینجا نوشته که تو گرد و غبار هم مثلا نبرینش و چیزای متفرقه دیگه ای و ما رد میکنیم بره. همینطور که میبینید گوشی باز شد و اون والپیپر قشنگش. الان میریم تو دوربینش. این حالتش حالتیه که در واقع یه کوچولو به خاطر اینکه دوربینش رفته زیر مانیتور و بی‌کیفیت شده، این حالتش نمیشه خیلی گفت مثلا بهش اتکا کرد، ولی خب از اون طرف شما میتونید بازش کنید، از اون مانیتور اونورش استفاده کنید و تا خوب بازش نکردین اون صفحه رو براتون باز نمیکنه. مثلا فکر کنم تو دوربین که بتونید از اون ور که الان داریم نشون میدیم اینجا سلفی خیلی بهتری داره نسبت به سلفی که داخله. اون داخل بیشتر برای ویدیو کال گذاشته شده و باعث شده که اون نورا وقتی میاد در واقع صفحه کامل بشه و اپلیکیشن ها همه در واقع کامل بشن و به نظر من که چیز خوبی. همونطور که میبینید
تکستش بد نیست به نسبت اینکه عرض کوچیکی داره. به نظر من بعد یه تایمی آدم عادت میکنه، میتونه در واقع سوایپ کیبورد هم فعال کنه که به راحتی بکشه و اون کلمات نوشته شه. بریم با هم دیگه قابی هم که گرفتم و ببینیم. این قاب همونطور که می‌بینید این ورشن چسب داره، به این دلیله که چون که جای مانیتور بریده شده این دور و برش خیلی جای دیگه ای نمیمونه و خیلی شلوول میشه اگه اون چسب نباشه. ولی خب شما میتونید اون چسب هم وصل کنید همونطور که الان مشاهده میکنید. من تیکه اولش رو به راحتی زدم، این تیکه هم بدون اینکه چسب رو باز کنم میذارم فعلا و بعدا اگه اوکی بودم باش کلا چسبش رو در میارم. و همینطور که می‌بینید هینج وسطش رو ساپورت نمیکنه این قاب. تنها 2 تا قابه که ساپورت کنه، یکی قاب رسمی خود سامسونگی که با پنشه و یکی هم قاب اسپیگن فکر کنم اسلیم آرمر پرو هستش که به تازگی فکر کنم تو ایران هم اومده، تا قبلش تو ایران نبود. اونو اگر تهیه کنید کامل پوشش میده، ولی خب اون اسپنو نداره با اینکه تقریبا یه قیمتن و این دیگه به تصمیم شما برمیگرده. دمتون گرم که تا اینجا با هم بودیم. ممنون میشم اگه نظری دارین کامنت بذارین. حتما کانال رو سابسکرایب کنین چون میخوام داستان خرید این موبایل و داستانی که براش اتفاق افتاده براتون تعریف کنم. خیلی مخلصیم. فعلا